که باز در اینجا هم دو تا مطلب در سوال شما در هم ادغام شده بود من از هم تفکیک کنم. یک مسئله اینه که اگر شما به عنوان یک شهروند جامعه، علی به عنوان یک شهروند جامعه، اگر شما اخلاقی واقعا باشید، اگر واقعا اخلاقی باشید، نه شما چیزی تحمیل میکنید بر علی، نه علی چیزی بر شما تحمیل میکنه، و نه شما جلوه قدرت علی رو سد میکنید، نه ایشون جلوه قدرت شما رو سد میکنه. اگر اخلاقی باشید، انسان اخلاقی مطلقا درد و رنج غیر لازم به دیگری وارد نمیکنه. درد و رنج غیر لازم وارد کردن اول رکن اخلاقی نزیستنه. اخلاقی زیستن اولین رکنش اینه که درد و رنج غیر لازم به شما وارد نکنه. بله، یه وقت هست درد و رنجی لازمه به شما وارد کنم، یعنی من به عنوان یک پزشک جراح باید یکی از انگشتان شما رو خدا نکرده قطع کنم، به درد و رنج به شما وارد میشه، ولی خب لازمه برای اینکه بقیه بدنتون سالم بمونه. اما رکن اول اخلاق اینه که درد و رنج غیر لازم به دیگران وارد نکنم. و خب وقتی من بخوام قدرت شما رو بگیرم، بخوام سوء استفاده کنم از قدرت خودم و شما رو وادار کنم به کاری که اون کار رو شما به صلاح نمیبینید انجام بدید، خب من خلاف اخلاق عمل کردم. بنابراین میخوام بگم که اگر شهروندان جامعه اخلاقی باشند، که اصلی شهروندانی که اخلاقی هن هیچ وقت از قدرت خودشون سوء استفاده نمی کنن و با سوء استفاده از قدرت خودشون قدرت دیگری رو کم بکنن. اما واقعیت اینه که در هیچ برهه تاریخی، در هیچ جامعه، در هیچ فرهنگ و تمدنی همه شهروندان اخلاقی نبودند و نیستند و نخواهند بود. بنابراین نیاز هست که پس کس دیگری بیاد و نگذاره که علی قدرتی از شما را یا شما قدرتی از علی رو بخواید چیکار کنید ازش بگیرید. اینجاست که ما به قانون رو میاریم و این کار رو باید قانون انجام بده. خب قانون کارش چیه؟ قانون کارش دو چیزه. یکی اینکه اون 8 آرمانی که گفتم در جامعه هست رو برای یکایک که ما فراهم کنه، این یک. دوم هم این که مراقب باشه که تا وقتی شما آزادیتون به آزادی علی لطمه نزده، آزادیتون رو داشته باشید، و وقتی که آزادیتون میخواد لطمه بزنه به آزادی علی، بگه همینجا دیگه بیست. اینا دو تا چیزه. دومیش هم خودش دو چیز شده اگه دقت بکنید. یکی این که باید قانون برای ما اون 8 آرمان اجتماعی رو فراهم بکنه، این یکیه. دوم در باب آزادی های فردی خود ماست. اون وقت اینجا هم دو تا شق داره. یکی این که تا وقتی آزادی شما به آزادی هیچ کسی لطمه نزده، نمیشه سر سوزنی به شما بگیم فتیله آزادی رو بکش پایین. نه، تا وقتی آزادیتون لطمه نزده، هرگز کسی حق نداره بهش بگه که یه کمی فتیله آزادیتو بکش پایین. محیا حق نداره بگه. اما از اون طرف هم شق دومش هم میگه و به محض اینکه آزادی شما خواست مخل آزادی دیگری بشه، قانون میاد انگار بین شما و اون دیگری حائل میشه و میگه دیگه محصا جلوتر نمیتونی بیاره، نمیتونی جلوتر از این بیاره، چون داری به آزادی علی لطمه میزنی. بنابراین اگر به فرض محال میشد همه انسان‌ها اخلاقی باشند، اصلا نیازی به این نبود که قانون بخواد بیاد یک همچین نظارت و اشرافی پیدا بکنه که یه وقتی حق شما رو من نخورم. اما چون در هیچ برهه تاریخی چنین نیست، نبوده و نخواهد بود، هیچ بدی از سیاست و قانونگذاری و خلاصه نهاد حقوق نیست که بیاد این کار رو که اگر خودمون اخلاقی بودیم خودمون میکردیم، حالا باید کسی دیگه بیاد و بگه باید بکنید و اگه نکنید گوشتون رو میمالم، تحویل قوه قضاییتون میدم، جرم و جریمه و کلانتری و پلیس و این حرفا.